دوباره خوش آمدین. با شما هست مهمان گرامی، هم از کشور روسیه با ما از طریق خط اسکایپ آنلاین است فواد آریا را. خب شما میشناسین و خوشبختانه بگیم چند شب قبل برنده مسابقه در بزرگترین سازمان بی اف سی شد که ششمین پیروزیش را رقم زد. سلام آقای آریا، وقت بخیر، پیروزی شما هم مبارک. سلام خدمت شما همکاران عزیزتان و از طریق برنامه خوب تلویزیون جهانی آریانا بخش ورزش به تمام هموطنان عزیزم سلام خدا عرض میکنم. امیدوار هستم جور صحتمند در هر کجایی که هستن صحت سلامت باشن. سپاسگزار. مسابقه چگونه سپری شد؟ حریف چقدر قوی بود؟ چقدر توانستی که در مقابلش خوبتر مبارزه بکنی؟ یعنی آمادگی هایی که داشتی از افغانستان در مقابل این حریف بلاروسی قرار گرفته بودی؟ خب الحمدلله که پیروزی را الله نصیب ما کرد به دوای مردم افغانستان. حریف منصور آذربایجانی یکی از بهترین که بوکسرای کشور بلاروس و قهرمان بلاروس و چندین مرتبه قهرمان اروپا در بخش کیک بوکس بود، 5-4 مسابقه حرفه‌ای MMA کرده بود که پنجمش بود و از آمادگی خیلی خوب برخوردار بود و کاملا آمادگی از این را گرفته بود که مرا بتانه شکست بده و مدت 3 ماه دارت آمادگی بود و ما در اوایل حریف دیگری با وجوده بود. حریفش کدام مشکلی که پیدا میکنه نمیفهم حریفش چند شده در برابرش. چی فرق با این حریفی که مقابل بودی آقای فواد آریا؟ حریف قبلی تا این حریف چقدر تفاوت داشت؟ خوبیای او حریف چی بود و از این حریف چی بود؟ این ریکاردشان رو من میخواییم بدانم که با کدام ریکارد در مقابل خودت قرار گرفتم. خب حریف قبلیم هم یکی از MMA کارهای خوب بود که دست پای از قوت انرژی از فیزیک خوب برخوردار بود و قهرمانی های خود داشت و این حریفم نسبت بفته میتونم با تمام حریفایم که ما همراهش مقابل شدم قوی تر و آماده تر در مقابل ما ظاهر شده بود، چون یکی از بهترین هایی گفتم که کیک بوکس کشور بلاروس و قهرمانی اروپایی داشت. در ضمن 4 مسابقه حرفه‌ای که 4 ریکورد حرفه‌ای در بخش MMA داشت، از کیک بوکس MMA آمده بود و در این مسابقه کاملا آمادگی خوب گرفته بود که من در مدت بسیار کم در وزن 11-12 روز در مسابقات مانده بود که من در جریان گذاشته شدم و این مسابقه را من قبول کردم. حریفش کدام مشکل پیدا شده بود چند شد من در مقابل از این قرار گرفتم. من در بسیار وقت روزای کم 7 کیلو وزن کم کردم، در وزن 70 کیلوگرم خود رساندم. در ضمن وقت آمادگی ما بسیار کم بود و یکی از بهترین ها بود. قسمی که ما عرض میکنم هموطنان عزیز ما فیلم مسابقه را ببینن و قسمی که دیدن این قضاوت مردم عزیز ما کردن. آقای فواد آریا، خواست بر حمایت خود و سایر ورزشکارهای دیگر داشتین در این رشته، میشه بدانیم که خواستان چیگونه هست؟ خب ما یک گلایه بگویم، یک خواهش از دولت، از دولت افغانستان، از بزرگان سیاسیون دارم که ما تا هنوز 6 مسابقه حرفه‌ای است که الحمدلله تمامش نکاوت کردیم. در اون دای 5 مسابقه رو در اون دای اول شکست دادیم، ختم ساختیم و این ششمی بود که در اون دو حریف ماسپا در آوردم نکاوت کردم. بهترین ها رو شکست دادیم، در بهترین رویدادا اشتراک ورزیدیم و بعد بختانه که از طرف حکومت افغانستان هیچ نوع تشویق ترغیب از طرف سیاسیون قرار نگرفتیم. قسمی که ما شاهد هستیم میبینیم یک ورزشکار با یک برنامه‌ای که خودشان زمینه سازی میکنن، مچ فیکسینگ میکنن، یعنی جور آمد است برنامه را تنظیم میکنن، از رئیس جمهور گرفته تا ریاست اجرا تا پارلمان تا وزرا تا وکلای پارلمان سپاسگزار. تمام
تشویق میکنم، امیدوار هستم که در این عرصه قهرمانای گمنام هم دستاوردشان برشان باید تشویق شوه و قدردانی بکنه از دستاوردهایشان. سپاسگزار هستم از احمد فؤاد آریا، قهرمان ششمین دوره‌ای در مبارزات آزاد. با امید پیروزی های شما هستم. انشالله زودتر به خیر برگردی و خواست ما همی است که جامعه ورزشی بیشتر و قهرمان های ورزشی توجه داشته باشند. موفق باشید. سلامت باشید. تشکر از برنامه زیبایتان. تشکر از استاد وحید امیری، رئیس WGC سازمان نو تشکیل که فعلا نو برس استاد وحید امیری قرار داره و تنظیم کننده مسابقاتم، از استادای عزیزم، از قهرمان خوب کشور ما نصرت آخونزاده و از لالا نوروز، یکی از افغانای ما مقیم مسکو که در مسابقات ما آمد، و از تیم WGC که اسپانسری مسابقات ما را به عهده گرفتن. بله، سپاسگزار. با امید پیروزی همه ورزشکارهایی که در هر رشته زحمت میکشن، عرق میریزن، با امید پیروزیشان هستیم. نصرت آخونزاده همچنان آمادگی بر مسابقات دومین سازمان به نام ACE قرار است که مبارزه بکنه و قرار است که بزرگترین فرصت عازم کشور روسیه شود، و همچنان عبدالعظیم بدخشی که اونا هم یک تفاهمنامه را امضا کرده به خاطر مسابقات. خب، به امید روزی که این ورزش ما و سایر ورزش‌های دیگر پیشرفت و ترقی و دستاورد داشته باشد. فکر می‌کنم نصرت آخونزاده همچنان از طریق خط اسکایپ در رابطه با قهرمانی فؤاد آریا و در رابطه با آمادگی خودشان به خاطر سازمان ACE که چی آمادگی ها دارن، چگونه میتونن مبارزه بکنن، و مهمی است که بتونن بیرق یا پرچم افغانستان به اعتزاز بیارن. این ورزشکار ها است که بر در میادین بین المللی و در میادین ملی میتونن که افغانستان مشهور و معروف بسازن.